کسی که اهل قرآن است و با قرآن آشناست و احکام قرآن میفهمه که اسلامی که قرآن معین میکنه، معرفی میکنه، اسلامی است که در تمام شئون زندگی دخالت دارد، رأی دارد، نظر دارد، مطالبه دارد. یا ایها الذین آمنوا اذکروا الله ذکرا کثیرا و سبحوه بکرة و اصیلا، که مطلب قلبی و مربوط به دل انسانه. الذین آمنوا یقاتلون فی سبیل الله والذین کفروا یقاتلون فی سبیل الطاغوت فقاتلوا اولیاء الشیطان. یعنی از اون اذکر الله تا فقاتلوا اولیاء الشیطان، همه این عرصه عظیم در حوزه تصرف دینه. یک جا خطاب به پیغمبر می‌فرماید که قم اللیل الا قلیلا نصفه او انقص منه قلیلا او زد علیه و رتل القرآن ترتیلا. یه جا هم می‌فرماید که باز خطاب به پیغمبر فقاتل فی سبیل الله لا تکلف الا نفسک و حرض المؤمنین، یعنی از بیداری نیمه شب و تضرع و توسل و دعا و گریه و نماز تا مقاتله و حضور در میدان جنگ. در احکام مالی یک جا می‌فرماید و یؤثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصه، یه امر شخصی. یه جا دیگه می‌فرماید کی لا تکون دولة بین الاغنیاء منکم، تقسیم درست ثروت، مسئله 100% اجتماعی. یک جا می‌فرماید لا تؤتوا السفهاء اموالکم التي جعل الله لكم قیاما. یه جا می‌فرماید خذ من اموالهم صدقة تطهرهم و تزکیهم. عرصه فعالیت این دین تمام گستره زندگی بشر است، از اعماق قلب او تا مسائل اجتماعی، تا مسائل سیاسی، تا مسائل بین المللی، تا مسائلی که به مجموعه بشریت ارتباط داره. حالا در قرآن این معنا واضحه، یعنی اگه کسی این قضیه رو انکار کند قطعاً به بینات قرآن توجه نکرده. این رو بایستی دانست و در مقابل تلاشی که در این زمینه افرادی میکنن که این حقیقت روشن رو انکار کنن بایستی پاسخگویی کرد.